کاش میشد لحظه‌ای پرواز کرد، حرفهای تازه را آغاز کرد. کاش میشد خالی از تشویش بود، برگ سبزی تحفه درویش بود. کاش تا دل میگرفت تا میشکست، عشق می آمد کنارش می نشست. کاش با هر دل دلی پیوند داشت، هر نگاهی یک سبد لبخند داشت. کاشکی لبخندها پایان نداشت، سفره ها تشویش آبانان نداشت. کاش می شد ناز را دزدید و برد، بوسه را با غنچه هایش چید و برد. کاش دیواری میان ما نبود، بلکه میشد آن طرفتر را سرود. کاش من هم یک قناری میشدم، در تب آواز جاری میشدم. بال در بال کبوتر می زدم، آن طرفترها کمی سر می زدم. با پرستوها غزل خوان می شدم، پشت هر آواز پنهان می شدم. کاش هم رنگ تبسم می شدم، در میان خنده ها گم می شدم. در میان خنده ها گم می شدم. آی مردم، من غریبستانیم، امتداد لحظه‌ای بارانیم. شهر من آن سوتر از پرواز هاست، در حریم آبی افسانه هاست. شهر من بوی تغزل می دهد، هر که می آید به او گل می دهد. دشت های سبز، وسعت های ناب، نسترن نسرین شقایق آفتاب. باز این اطراف حالم را گرفت، لحظه پرواز بالم را گرفت. میروم آن سو تو را پیدا کنم، در دل آینه جای وا کنم. در دل آینه جای وا کنم. می کنم وا چون شقایق اخم را، می تکانم زیر باران زخم را. زیر باران سایه ام همراه نیست، چند بیتی بیش تا من راه نیست. لحظه های نیمه شب هم با منند، خلسه های سبز تب هم با منند. من که بودم باغ من باغی نبود، نغمه‌ای جز شیون زاغی نبود. من که بودم آسمان رازی نداشت، روح من هم حال پروازی نداشت. آسمان سربی ولی باران نداشت، طرح یک لبخند بر لب جان نداشت. من نبودم نیمه شب آغاز شد، یک شقایق رو به باران باز شد. بی خودی بود و شقایق بود و باغ، سایه ام آتش گرفت از روح داغ. سایه ام دودی شد و با باد رفت، آنچه بوی خستگی میداد رفت. سر زدن از خاک چیزی ساده نیست، زندگی در جیب باغ آماده نیست. باغ من هر نیمه شب دق می کند، تا شقایق را شقایق می کند. پاس باید داشت
سبز باغ را، آفتاب خانه‌زاد داغ را باید چراغ عرش کرد، خستگی را زیر باران فرش کرد. باید اینک رست روی دست خویش، امتدادی یافت از بنبست خویش. باید اینک چون دقایق راه رفت، زیر لبخند شقایق راه رفت. بی خودی هم کوچه باغی تا خود است، باغ من لبریز لطف احمد است. باغ من تعبیر خواب فاطمه است، تا من از من یک شقایق فاصل است. زیر باران می روم خود می شوم، تا من او هستم بی خود می شوم. زیر باران می روم گویم علی، تا من او هستم می گویم